سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدین. اینجا چنل صد بی حده. من صدرام. اومدیم در ادامه کتاب 9 گام برای استقلال مالی رو ادامه بدیم که در واقع اشتباه بود، ولی خب حالا گام دوم تقریبا تا اواخرش خوندیم. گام دوم یکم طولانی شد سر این که مجبور شدم دوباره ضبط کنم چون که ضبط به مشکل خورده بود. الان میخوایم گام دوم ادامه بدیم. به اونجا رسیدیم که سوزی رفته بود واسه شرکت استخدام شه و داشت جریان زندگی خودشو تعریف میکرد و میگفتش که لباس هم مسخره میکردن روز استخدام چون که خیلی ذوق و شوق داشتم و اینجور حرفا. بچه اینم حالا اینجاست واسه بچه‌ای که نمیدونن، این دوربین تویچ همه به حساب گوشی قدیمی خرابه، مثلا زیاد بهش دقت نکنید. اوکی، بریم واسه کتاب. کارم نیز وحشتناک بود، اینکه به مردم بگویم با پولتان چه کار کنید و من فقط با ادامه کارم میتوانستم پول در بیاورم. مجبور شدم به یک برنامه آموزشی بروم، اما برای این کار من را آموزش ندادند و این موضوع اعتماد به نفسی به من نداد. من یک مأمور فروش دائمی بودم. از این رو یا باید تعهدهای ایجاد می‌کردم یا اینکه هر چه زودتر دنبال شغلی دیگر می‌رفتم. یک نزاع و کشش بی انتها بود. آیا می توانستم هر ماه سهمیه ای را تعیین کنم یا باید در خیابان بمانم؟ به چیزی نیاز داشتم تا از شر ترس خلاصم کند. ترسی که من را زنده زنده می خورد. تصمیم گرفتم درکم از موقعیت را تغییر دهم و واقعیت جدیدی برای خود خلق کنم. خب احتمالاً میخواد شغلش رو ول کنه دیگه. حالا چیزی که من برداشت میکنم احتمالاً میخواد شغلش رو ول کنه و بره شغل دیگه. ببینید خیلی از کارآفرینا و کسایی که رفتن تو بازارهای مالی و حالا بازار مالی منظورم این نیست که مثلا حالا فارکس و چه میدونم نزدک و اینا، منظورم اینه که مثلا طرف رفته سرمایه گذاری کرده، بیزینس کرده و به یه سرمایه گذار کارآفرین تبدیل شده. همیشه اینجوری بوده که آقا اولش تقریبا یک زندگی کارمندی داشته، بعدشون رو تونسته رها کنه. این که بتونی تو رها کنی و بدونی چی میخوای خیلی مهمه. تو زمانی که مثلا بفهمی اون لحظه چی میخوای، اصلا همه چیز رو میذاری کنار قطعاً و میری به سمتش و مطمئناً موفق میشی. میدونی این جریان اینه به نظر من. حالا بریم ادامه کار ببینیم اون چی میگه. سوز واسه چه اتفاق افتاد. ابتدا آنچه رو میخواستم روی کاغذی برای خود خلق کردم. خب ببین اولش پس تعیین هدف کرده. هر روز صبح قبل از سر کار رفتن بارها و بارها می نوشتم من جوان قدرتمند و موفق هستم و لااقل ماهی $10,000 در می آورم. خب این یه هدفیه که ببین تو بعضی اوقات یه هدفایی واسه خودت تعیین می‌کنی که نمیتونی بهش برسی اون لحظه، ولی با قدم‌های کوچیک میتونی بهش برسی. اتفاقا دونالد ترامپ یه کتاب داره که اونم حالا دونالد ترامپ رو که همتون به عنوان رئیس جمهور احتمالاً بشناسین، ولی بعضیا شاید بدونن که این سرمایه‌گذار خیلی بزرگی هم هستش که تقریبا فکر کنم توی سایت‌ها زده تقریبا 3-4 میلیارد دلار سرمایه‌شه، ولی خودش میگفت 7 میلیارد تا 6 میلیارد. 6 میلیارد تا 7 میلیارد برعکس گفتم. ولی خب مثلا اونم میگه آقا بیا هدف بزرگ تعیین کن برای خودت، بعدش بیا با قدم‌های کوچیک به اون هدف برس. تو ببین نمیتونی امروز مثلا $10,000 به دست بیاری، ولی اگر هدف‌های کوچیک تعیین کنی، مثلا من فلان کارو بکنم، میتونی به اون هدفت برسی. اوکی بریم ادامه. چرا میگفتم لااقل؟ چرا باید محدودش کنم؟ شاید قرار بود این دنیا بیشتر به من بدهد. چرا از زمان حال استفاده کردم؟ چون این همان زندگی بود که میخواستم در زمان حال زندگی کنم، نه فردا، نه یک روزی. من این واقعیت را 25 بار در روز نوشتم. آن را جلوی آینه به خودم گفتم و هر بار که در آسانسور بالا و پایین میرفتم به آن فکر میکردم. این آن چیزی است که میگویم، این همان واقعیتی است که خلق کردم. هنوز این واقعیت را همانند یک طلسم همراه دارم و هنوز کار میکند. من پیام ترس را جایگزین و باور را مبنی بر شایسته بودن با پیام احتمال بی‌انتهایی جابجا کردم. خب ببین چیزی که گفته، میگه آقا 25 بار نوشتم و گذاشتم جلوم. ببین قطعا تو مثلا با 25 بار نوشتن یه مطلب یا مثلا هر روز اونو بنویسی معجزه نمی‌کنی، خب به یه جایی نمیرسی. ولی موضوع چیه که مثلا خیلی همینو میگن آقا بنویسین اهدافتون رو هر روز بزنین جلو چشتون. این موضوع چیه به نظرتون؟ به نظر شخص من اینجوریه که آقا چون تو اونو مینویسی و هر روز هی تکرارش میکنی، این به یاد تو میمونه، میره تو ناخودآگاهت در حقیقت، و تو هر موقعی یه فرصتی یا یه مطلبی که به اون موضوع بستگی داره رو مثلا سری میگیریش. نمیدونم حالا منظورم رو خوب متوجه شدید؟ منظور من اینه که ببین مثلا تو دنبال پولی، خب مثلا میگه آقا من میخوام $10,000 در روز در بیارم.
بعد میاد مثلا رفیقت یه روزی مثلا میاد بهت میگه که آقا مثلا فلان کارو میخوام راه بندازم، هستی؟ مثلا تو سری اونجا میاد تو ذهنت که آره من دنبال پولم، برم این کارا رو بگیرم، میدونی. ولی مثلا اگه تو موقعیت چیز باشی، تو موقعیتش نباشی و اونو مثلا تکرار نکردی، شاید تو ناخودآگاه نباشه، شاید ازش کنار چیز رد کنی، خیلی سطحی رد کنی و اصلا اون چیزو پلنو نگیری. یا مثلا حتی واسه مهاجرت، تو الان مثلا فرض کن به مهاجرت فکر میکنی، هر چیزی تو رو چیز میکنه، توجهش رو جلب میکنه. مثل اون قضیه است که مثلا نمیدونم ماشین که مثلا میخوای بخری، یه رنگی رو میخری، بعد میری تو خیابون زیاد شده، در واقع اون رفته چون تو ناخودآگاهت و تو انقدر دقت میکنی به اون ماشین یا رنگش، اونو همه جا میبینیش در واقع. سر اینه به نظر من. اوکی، بریم ادامه. شما هم میتوانید زمانی که ترس رو از هر جایی عقب زدید بیرون میکشید و با آن روبرو میشوید و از قدرت ذهنتان برای پشت سر گذاشتن آن استفاده میکنید. ببین فکر کنم اینجا مترجم بد ترجمه کرده. در حقیقت داره اینو میگه که ترس رو مثلا میکشی بیرون و باهاش روبرو میشی و بعد همیشه مثلا چیز میکنی، پشت سرت میذاری و به سمت هدفات حرکت میکنی. اینم همون جریان ذهنی بودنشه دیگه در واقع. در حقیقت ببین ذهن خیلی قویه. ذهن تو رو میتونه منتقلت کنه مثلا به جاهای مختلف. منتقل که نه، یعنی مثلا برسوند به جاهای مختلف. چرا اینجوریه؟ به خاطر اینکه میگم وقتی تو یه هدفی واسه خودت تعیین میکنی و اونو واسه خودت تکرار میکنی، میره تو ناخودآگاه، ذهن تو اینقدر قویه که تو رو میکشونه به اون سمت و باعث پویایی تو میشه. اوکی، بریم ادامه. برای 20 30 و 40 سال یا بیشتر همه ما برای خودمان الگوهایی خلق می کردیم. به خودمان می گفتیم که چه کسی هستیم، چه از نظر مالی و چه از جهات دیگر. بخشی از آن چه در زمان کودکی به ما می گفتن نشأت می گرفت. خب تو پرانتز نوشته تو هم درست مثل مادرت منشی می شوی، تو هم درست مثل پدرت یک قمارباز خواهی شد. هرگز نمی توانی پیشرفت کنی مگر اینکه کارهای X، Y یا Z را انجام دهی. ببین اینو که هممون داشتیم، اینو هممون تجربهش کردیم تقریبا. یعنی اصلا یه چیز خیلی عادیه دیگه، خودش هم میگه. چون مثلا همه بهت میگن آقا اینجوری میشی اونجوری میشه، سری قضاوتت میکنن، رود لیبل میچسبونن. سر اون خیلی به چیز بستگی داره، به اینکه با چه افرادی گذروندیم زمانمون و با چه تفکراتی بزرگ شدیم، اینکه چی میخوایم از زندگی، خیلی اینا روش تاثیر میذاره. بریم ادامه. بقیه هم چیزهایی است که بارها و بارها به خودمان میگوییم تا کاملا باورشان کنیم. آینده جدید شما با واقعیت جدیدتان شروع می شود. خب این از این داستان سوزی بود که داستان خودشو گفتش که آقا من بارها تکرارش کردم و رفتم سمت هدفم. و اینو به ما هم توصیه کرد که آقا تو هم مثلا فکر کن، تکرار کن، بچسب به هدفت. این که به مهم نیستش که مثلا تو میخوای چی کار کنی یا چی کاره بشی، ولی مثلا تو اگه هدف بذاری واسه خودت و اونو هی واسه خودت مرور کنی و تو ذهنت بیاریش، تو قطعا تمام فرصت ها رو میگیری واسه رسیدن به اون هدف و بهش میرسی قطعا. خب بریم تمرینای گام 2 ببینیم. تمرینایی که به ما داده چیه؟ قدرت تفکر مثبت یک ایده جدید نیست، اما درباره پول ایده جدید است. چون هنوز خیلی میترسیم. ما فرهنگ شعارها هستیم. در تبلیغات روی برچسب‌های خیلی بزرگ روی تیشرت‌ها ترس واهی داشتن از تفکر مثبت درباره امور مالی، آنچه را که می‌خواهید فرا بخوانید. همون جریان دیگه. یک مانیترای مالی، مانیترا حقیقت نمیدونم بچه چی، اگه میدونید تو کامنت ها بنویسید. یک مانیترای مالی، یک واقعیت جدید، یک باور جدید در خودتان، اما باید یک پیام مثبت و قدرتمند برای خودتان خلق کنید و آن را در ذهن قدرتمندتان نصب کنید تا جایی که ترسی شود که پشت سر گذاشته اید. همین حالا شروع کنید. ببین حالا این میگم به پول ربطش داده، ولی تو واسه هر هدفی که داری تو زندگیت، حالا شاید یک نخواد پول داشته، تو میتونی اینو اجراش کنی. چون که میگم این ربط به این داره که ذهن تو ناخودآگاه تو میره دنبال اون هدف دیگه، همه فرصت ها رو میگیره و دستشون نمیده. مثل یه دونه هشداری که انگار تو ذهنت روشن میکنی در واقع. بریم ادامه. آن را نصب کنید. ذهنتان را دوباره آموزش دهید تا باورش کنید. 25 بار در روز آن را بنویسید. بدهید آن را روی تیشرتتان نقش بزنند و هر شب خوابش را ببینید. هر طور فکر کنید برایتان خوب است. به خودتان بگویید. وقتی قبض‌هایتان را میپردازید، وقتی درباره پول نگرانیتان شروع می شود، وقتی احساس ترس می کنید، وقتی در حال اصلاح کردن هستید، آن را بگویید.
وقتی در حمام هستید تکرارش کنید. اولین جمله‌ای باشد که در صبح میگویید و آخرین کلامتان در شب باشد. یک پیام مثبت به خودتان، پیام چیزهای ممکن. وقتی برام پافشاری میکنید انجامش دهید. وقتی باورش نمیکنید انجامش دهید. وقتی فکر میکنید مثل یک تمرین بیفایده است انجامش دهید و آنقدر ادامه دهید تا باورش کنید. بعد واقعیت رو پیدا میکنید. همون جریان دیگه، چیز نکته‌ای نداره که بخوام الان دربارش صحبت کنم، پرحرفی نکنم، ادامه بدیم. برای واقعیت جدیدتان 3 قانون وجود دارد. کوتاه باشد تا بتواند به طور دقیق و کلمه به کلمه یادآوریش کنید تا گفتنش برایتان آسان شود. حتی بیشتر از نیازم پول به دست می آورم. مثلا یک جمله‌ای که گفتش کوتاه باشه و بتونید کلمه کلمه یادآوریش کنید. پیامتان را در زمان حال بیان کنید. آینده را با امروز شروع کنید. تمام کارهایم تحت کنترلم هستند. میگه که یعنی مثلا واسه امروزت بنویس. آینده رو با امروز شروع کن. یعنی انگار مثلا خودت تو آینده فرض کن، بعد اون پیام رو بنویس. یک واقعیت نامحدود بسازید تا راه برای دریافت باز شود. میخواهم لااقل ماهی $200 پسنداز کنم. یک واقعیت نامحدود بسازید تا راهی برای دریافت باز شود. شیلا دست به کار می شود تا حالا جریان شیلا رو که تو قسمت قبلی گفتیم اگه دوست داشتین بریم ببینین، بالا میذارم، که از یه بشقاب بزرگ ترسیده شده بود تو بچگیش و نمیتونست دیگه هیچ چیزی رو بر عهده بگیره. یعنی در واقع کسی نمیتونست بهش چیزی بسپاره. شیلا دست به کار می شود تا واقعی بشقاب خرچنگ را با واقعیت جدیدش متوقف کند. هر چیزی که سر راه من قرار می گیرد نگه می دارم و از آن بهره می برم. این جمله‌ای که شیلا نوشته بوده. هر چیزی که سر راه من قرار می گیرد نگه می دارم و از آن بهره می برم. مارک بارها و بارها واقعیت جدیدش را تکرار می کند. بریم ببینیم مارک چی میگه. قدرت دارم پولم را در دستانی خوب بگذارم و به افرادی که برای نگهداری ایمن پولم انتخاب کردم اعتماد می کنم. مارک هم کسی بود که خواهرش پولشو تو بچگی دزدیده بود. لیز ببینیم چی میگه. لیز با کمک واقعیت جدیدش در مسیر بخشش خود در رابطه با حادثه بد یونیسف قرار دارد. نمی ترسم. این جمله‌ای که لیز گفته بوده. ترس‌ها بیش از هر چیزی مغلوب شونده و نفرت انگیز هستند. آنها تلاش می‌کنند به واقعیت جدید شما مثل یک ویروس حمله کنند. آنچه را نمی‌توانید انجام دهید به شما می‌گوید نه آنچه را می‌توانید انجام دهید. به شما می‌گویند چه چیزی نمی‌توانید باشید، نه چه چیزی می‌توانید باشید. مثل همون نکته منفی است دیگه. مثلا من آدم منفی‌گر و اینجوریه دیگه. آنچه را نیستید به شما میگوید نه آنچه هستید و حق دارید باشید. گوش ندهید. فقط واقعیت جدیدتان را به روشی که من در آسانسور انجام میدادم تکرار کنید. آسانسور منظورش همون جریان چیز دیگه، 25 باری که میگفتش هر روز مینوشتم. درآمد چیست؟ چیزی است که میآید. واقعیت جدید همراهتان است. چون در را به روی ثروت و دارایی جدید میگشایید. واقعیت جدیدتان بزرگتر از ترس‌هایتان است. بزرگتر از بدهی‌هایتان است. بزرگتر از نگرانی‌هایتان درباره آینده است و بزرگتر از تمام چیزهایی است که قصد داشتید با پول انجام دهید و انجام ندادید و حالا می‌خواهید آن را انجام بدهید. همون جریان باور داشتن دیگه. اوکی. این گام دوم بود. ما گام اول دوم الان تموم کردیم که گام اول در واقع به صورت خلاصه بخوام بهتون بگم میگه آقا همه چیز ذهنیه و به ذهن تو بستگی داره. تو باید باور کنی که در واقع گام اول دوم تقریبا تو یه مسیر بود. گام اول به ما گفتش که همه چیز ذهنیه و تو ذهن تویی که تو نمیتونی پول دراری و فکر میکنی پول کمی داری در میاری. گام دوم این بود که آقا تو ترساتو باید بذاری کنار و واقعیت جدیدی برای خودت خلق کنی. که وقتی میگی که آقا ترستو بذار کنار یعنی چی؟ یعنی مثلا میگه آقا ما هممون از پول میترسیم. ممکنه به صورت مستقیم اینو نفهمیم، ولی اگه برگردیم تو خاطرات بچگیمون یه اتفاق برامون افتاده. مثلا فرض کن اینجوریه که مثلا یه نفر بود که پولش تو بچگی خواهرش دزدیده بود و تو بزرگسالی حتی نمیتونست به همسرش پولی رو مثلا بده یا مثلا بهش بسپره. یکی از مشکلاتش این بود. اوکی، اینم از ترس‌ها. بریم گام سوم چی ببینیم چیه. نوشته گام سوم، با خودتان صادق باشید. بررسی واقعیت.
پرت کردن یک مجله $4 که هیچ وقت نمیخوانید کاری ساده است. یک کاغذ $5 را که خراب شده است دور میاندازید. می توانید خودتان را سرزنش کنید، اما احتمالاً همیشه این کار را نمی کنید. در حراجی یک ژاکت را به قیمت $30 می خرید، بعد 6 ماه که یک بار بیشتر آن را نپوشیدید متوجه می شوید که اندازه تان نیست و آن را می بخشید. حال از شما می خواهم یک اسکناس $1 را پاره کنید و دور بریزید. دریافتم تقریبا هیچ کس نمی تواند به راحتی این کار را انجام دهد. ببین این موضوعی که میگه وقتی تو داری میبینی و مستقیمه بهش واکنش نشون میدی، ولی موضوعی که پیش میاد وقتی به صورت غیر مستقیم اتفاق میفته تو هیچ وقت واکنش نشون نمیدی، یعنی متوجهش نمیشی چون بهش فکر نمیکنی، اون تو ناخودآگاهت نیست. اوکی؟ با وجود این هر چیزی درباره روش تعیین وظایف پول طوری محاسبه میشود که ما را از پول دور و به قدرت پول بی احساس کند. از جمله کارت پلاستیکی خیلی نرم موقع خرید در دستگاه سر می‌خواهد. صدای خودکار دستگاه پاسخگوی تلفن بانک که مانند ربات به سوالهای مالی ما پاسخ می‌دهد. بازخوانی الکترونیکی دیجیتالی زبان تبادل سهام که برای تعداد افراد خاصی که از آن سر در می آمدند روی تلویزیون نمایش داده می شود. فکر کنم آره می شود و تمام مبادلات مالی ما را در همان لحظه نشان می دهد. تمام این تسهیلات چند مرحله ما را از کار واقعی دور می کند. بیشتر پولی که ما امروزه استفاده می کنیم به شکل کارت های پلاستیکی است که به عنوان خریدهای آنلاین یا رایج از آنها استفاده می کنیم و به نظر می رسد رابطه ما را با پول قطع می کند. آیا به همین دلیل نیست که اینقدر راحت پول خرج می کنیم؟ فکر می کنم این فقط یک کارت پلاستیکی است. ببین در واقع داره میگه که آقا کلا جامعه و کلا افرادی که مثلا دارن تصمیم میگیرندن تو این جامعه، مثلا حالا چه میدونم فروشنده است، نمیدونم دولت مرد، هر چیزی، داره رو روانشناسی انسان کار میکنه که آقا کارت پلاستیکی مثلا میده دست تو، اون کارتای بانکی منظورشه دیگه، کارت پلاستیکی میده دست تو که تو پوله رو نبینی داری خرج میکنی، درنش تو ناخودآگاهت نمیمونه. ولی تو اگه بتونی اینو با خودت تکرار کنی هر روز دیگه مثلا میفهمی، یعنی هر لحظه یادت که آقا این کارتی که دارم خرج میکنم پولم داره میره. بریم ادامه. یک روش برای در ارتباط بودن با پول این است که مجدد با آن تماس داشته باشید. پول نقدمان را کنترل و حس کنیم و به آن احترام بگذاریم. وقتی مانند زمان بچگیمان آن را خرج میکنیم لذت ببریم، یا از خرج نکردن آن شاد شویم، یا از اینکه آن را برای خریدهای بعدی کنار میگذاریم خوشنود شویم. استفاده از یک کارت اعتباری محدود با وجودی که پلاستیکی است گامی در این مسیر درست است، چون مستقیم‌تر با پول واقعی که در بانک داریم در ارتباط است. ببین اینجا داره میگه که رو پولت کنترل داشته باش که متوجه بشی چقدر داری خرج میکنی، داری چی کار میکنی، بفهمی چیه. ببین یک موضوعی که هستش تو لازم نیست حتما دنبال پول باشی، تو اینو میتونی تعمیمش بدی به چیزای دیگه. تو کلیتا وقتی چیزی رو یاد میگیری به صورت کلی، درست یاد بگیری و اصول یاد بگیری، تو هر زمینه میتونی تعمیمش بدی به موضوعات دیگه و روش باید فکر کنی. ببین مثلا تو دنبال اینی که یه زندگی خیلی خوب داشته باشی، فرض کن میخوای بریم سفر، دوست داری گردش کنی، بعد چی کار میکنی؟ میای تو اینستاگرام فرض کن نگاه میکنی مثلا مردم رفتن سفر، چه میدونم از چیزاشون از موقعیتاشون پست گذاشتن، خودشون رو دیدن مثلا چقدر شادن فلان اینا. این دوپامین تو بدن تو ترشح میشه و تو رو دورت میکنه از اون چیز واقعیتی که هست و تو میخوای. مثلا همین کارتای اعتباری که مثلا این جریانشو داره میگه که مثلا میگه آقا پول نقد بگیری خیلی مهمتره، چون پول نقد وقتی خرج میکنی میفهمی چقدر خرج میکنی. اونجا هم تو مثلا میری تو دنیای فضای مجازی و گم میشی و دیگه نمیری دنبال اون سفر واقعی که میخواستی. این جریانش اینه. اوکی بریم ادامه بدیم. بعدم میگم نمیتونم من حرف اینو کلا نقدش کنم، چون به نظر من حرفش کاملا درسته و کاملا من باهاش چیزم هم نظرم. واسه همین به نظر من تو میتونی اینو تعمیمش بدی اگر از نظر تو هم درسته این حرف. بریم ادامه. مرحله سوم حرکت به طرف استقلال مالی. این است که با پولتان در ارتباط و تماس باشید و درک کنید قدرت دارید تصمیم بگیرید چطور از آن استفاده کنید. این مسئله به صادق بودن با خودتان مربوط می شود.
به خاطر زمان کودکیتان در رابطه با پول فکر کنید و آنها را به ترس‌های امروزتان ارتباط دهید و واقعیت جدید خلق کنید تا این ترس‌ها مانع اقداماتتان نشود. ما با واقعیت فعلی زندگی روبرو هستیم. ما می‌خواهیم پولی را که درآوردیم با پولی که خرج می‌کنیم، درآمد واقعی و هزینه‌های واقعی، در واقع چیزی که داره میگه، مقایسه کنیم. با این مرحله و از طریق رویارویی با آنچه واقعاً با پولتان انجام می‌دهید، افکارتان، عملکردها و کلامتان درباره پول شروع به یکی شدن می‌کنند و واقعی می‌شوند. با این گام زندگی مالیتان را به روشی ملموس و واقعی تحت کنترل در می‌آورید. اوکی، ببین داره همون جریان توضیح میده که آقا تو مثلا اگه صادق باشی بفهمی چقدر داری خرج میکنی، به جایی که مثلا از کارت اعتباری مثلا نامحدودی که مثلا بسته به درآمدت هر جایی که هست بیای کارت مثلا هدیه بگیری، راحت‌تر میفهمی، یا پول نقد بگیری راحت‌تر میفهمی چقدر داری خرج میکنی، چیکار داری میکنی. بهتم گفتم جریان اینه که اینو میتونی تو تعمیمش بدی تو اون هدفی که میخوای. لازم نیست تو هدفت پول باشه. هر هدفی داری تو زندگی، آقا میخوای بری سفر، میخوای فلان کارو بکنی، میخوای فلان کارو بکنی، هر کاری میخوای بکنی بهتره که لمسش کنی و از واقعیت مجازی که مثلا واسه ما امروز خلق شده دوری کنی، بری به سمت هدفت، بهش فکر کن. اوکی، بریم سرفصل بعدی توی با خودتان صادق باشید. گام سوم، پول به کجا میرود؟ آیا تا به حال شده است از آبربانک مبلغ زیادی پول بگیرید و 1-2 روز بعد متوجه شوید که تقریبا پولتان تمام شده است، اما دقیق نمیدانید کجا خرج کردید و با وجودی که تمام مراحل را بررسی میکنید باز 20 40 یا 60 دلار کم میآورید؟ ناراحت کننده است، اما بیشتر وقتها چنین حسی داریم. کمی کم آوردن، کمی دستپاچگی و اینکه نمیدانید دقیقاً پولتان کجا می رود. داستان کاترین. خیلی سریع می توانستید بگویید که کاترین یک خانم بسیار لایق و کاردان است. او یک برنامه تلویزیونی تهیه کرد، دارایی‌هایش را اداره می کرد، زندگی فرزندانش را سازماندهی می کرد و به نظر می رسید که همه چیز را تحت کنترل دارد، به جز زمانی که پول مطرح می شد. حدس می زنم زمانی بود که مادر ریکی فوت کرده و او تصمیم گرفته بود با پولی که به ارث برده کاری خاص انجام دهد. او برای ما 25,000 دلار به ارث گذاشته بود و این مقدار بیشترین پولی بود که یک جا داشتیم. برای همین ریکی از ما خواست فکر کنیم این پول را چطور سرمایه گذاری کنیم. او میخواست پول را جای خوب و مطمئنی بگذارد، طوری که برای آینده ما بیشتر شود. فکر میکنم این پول برایش خیلی مهم بود، چون آخرین چیزی بود که از مادرش گرفته بود. با یک برنامه‌ریز مالی قرار ملاقات گذاشتیم که دوستی توصیه کرده بود و بیدرنگ به آنجا رفتیم. او آدم خوبی بود، اما به ما نگفت کجا پول را سرمایه گذاری کنیم تا زمانی که باید پرسشنامه ای را پر می کردیم که تمام امور مالیمان را پوشش می داد، نه فقط پولی که می خواستیم سرمایه گذاری کنیم. از این رو فرم ها را به خانه بردیم. من به ریکی گفتم که آنها را پر می کنم، چون بیشتر به امور مالی رسیدگی می کردم، اما فرم ها هنوز روی میز بودند و من پشت میز نشسته بودم. هر وقت نگاهشان می کردم حال تهوع به من دست می داد، زیرا ویزا کارتی با موجودی زیاد داشتم که ریکی از آن خبر نداشت. پس نمی توانستم قسمت مربوط به میزان داراییمان را پر کنم. اگر به او می گفتم واقعا عصبانی می شد. ما تعدادی قبوض پرداخت نشده داریم که زیاد جدی نیست و گاهی وقتها هم کمی پول کم می آوریم و من دیر پرداخت می کنم. به نظر مثل یک ظرف غذای بزرگ در هم بر هم است. برای همین تکمیل فرم ها را به تعویق می انداختم، اما ریکی پیوسته درباره فرم ها سوال می پرسید. 6 ماه می شد که فرم ها را گرفته بودیم و فقط خدا می داند چقدر آرزو کردم که بتوانم آنها را بیرون منزل پر کنم و برایشان بفرستم، اما نتوانستم. پول، اوه بله، هنوز در حساب مشترکمان است، به غیر از این که کمتر شده است و فکر می کنم حدود 22,000 دلار باشد. زمانی که 22,000 دلار به ناچار تا 20,000 دلار کاهش یافت و بعد شد 15,000 دلار، قبل از اینکه متوجه شوید پول از دست خواهد رفت.
به احتمال زیاد موجودی کارت اعتباری مرموز کاترین بیشتر هم خواهد بود. چیزی که برای کاترین پیش آمد برای بیشتر ما اتفاق می افتد. ما واقعا می ترسیم مستقیم به دارایی های ما نگاه بیاندازیم تا دریابیم همه چیز واقعا کجا می رود. چه بحث جالب، چه داستان جالب بود که مثلا کاترینه زنش مثلا یعنی همون زنه دیگه منظور نگفته بوده به شوهرش کارت اعتباری داره. البته خیلی خانم‌ها این کارو میکنن ولی خب جالب بود برای من حقیقتا، نکته‌ای نداشتم بگم. همه ما برای پولمان سخت کار میکنیم، با وجود این به پول اجازه نمیدهیم برایمان کار کند، چون واقعا نمیخوایم کنترل کنیم، نمیخوایم در برابر پولی که به دست میآوریم مقداری پول را که خرج میکنیم بررسی کنیم. کنترل نکردن پول فقط یک راه دیگر بد کنترل کردن پول است. ببین این حالا میگم پول خیلی حرفش درسته، من موافقم کاملا باش، خیلی مهمه که مثلا پولتو بتونی کنترل کنی، ولی این کلا اگه بخوای تعمیمش بدی تو کل زندگیت اینجوریه که تو مثلا یه مشکلی داری، الان واسه مشکل پیش اومده، به خاطر که مثلا اون لحظه ازش خلاص شی فراموشش میکنی و به تعویق میندازیش. این خیلی نکته بدیه و باعث میشه که مشکلت هر روز بزرگ و بزرگتر شه. مثلا همین پول است که مثلا کم و کمتر میشه و مشکلات تو بزرگتر میشه در واقع. خیلی نکته بدیه. به نظر من حتما مثلا اگر بچه مشکلی پیش میاد واسهتون سریع بتونید مثلا بریم مصیبت، مثلا من خودم این مشکل دارم، مثلا نکته نداره که مثلا من بگم اینو، ولی خودم این مشکل رو دارم، خیلی دارم سعی میکنم روش کار کنم. یه مشکلی واسم پیش میاد هی میندازمش عقب، اینجوریم که حالا ولش کن مهم نیست، بعد واسم خیلی بد تموم میشه، خیلی گرون تموم میشه به حساب. بریم ادامه این قسمت رو بخونیم، بعد تا سرفصل بعدی و ادامهش رو در قسمت بعدی واسهتون میذارم. فکر میکنید امروز کجا قرار دارید این سرفصل بعدی؟ بریم ادامه اینو بخونیم. یکی از اولین چیزهایی که از مشتریان جدیدم خواستم انجام بدهند این بود که تکه کاغذ بردارند و روی آن بنویسند که فکر میکنند هر ماه چقدر هزینه داشته باشند. اگر مراجعه کنندگان ازدواج کرده بودند بدون مشورت با دیگری می نوشتند که فکر می کنند مجموع هزینه های مشترک خانهشان برای هر ماه چقدر است. یک سوال ساده و کافی و درست است. خواهیم دید. بچه اگه دوست داشتین ادامهشو میذارم اینجا احتمالاً یا اینجا. بریم ببینین. دمتون گرم تا اینجا دیدین. لایک کامنت و سابسکرایب یادتون نره. اگه کسی هم از پادکست یعنی کست باکس اینا داره گوش میده امیدوارم لذت برده باشه. حتما نظراتتون رو بهم بگین. مرسی که تا اینجا دیدین. فعلا خدافظ.